سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدین به جلسه 26م از پکیج آنریل انجین 5 و ورکشاپ اول. بریم سراغ آموزش هرچه سریعتر که این جلسه یکی از جلسات و ورکشاپ هاییه که در واقع تا اینجا هر چیزی که گفتیم و قراره جمع‌بندی بکنیم داخل یه صحنه و به یه نتیجه خیلی خوبی برسونیم. پس برو بریم. قبلش بچه ها حتما چنل رو سابسکرایب بکنید، به دوستاتون معرفی بکنید این آموزش ها رو و اون زنگوله بغل سابسکرایب حتما فعال بکنید که براتون نوتیفیکیشن بیاد و همین کامنت رو نمیدونم لایک و اینا دیگه یادتون نره دیگه. برو بریم. خب بچه ها، این جلسه قرار در مورد در واقع یه ورکشاپی با هم کار بکنیم. اینجوری بگم که یه ورکشاپیه که داخلیه و صفر تا صفر قراره نورپردازیش بکنیم و متریال بدیم و متریال بسازیم، از کویکسل بریج استفاده کنیم، نمیدونم دوربین گذاری بکنیم، طنز و رندر بهتون بگم و خیلی چیزای دیگه. قبل اینکه اصلا بریم سراغ آموزش بچه‌ها نگاه کنید، ما از اینجا که پکیج آنریل شروع شد، جلسه پارت 0 از اینجا ما شروع کردیم. قبلش حالا پکیج دیاگرام بود و حالا اگه دوست دارید اونها میتونید نگاه کنید. اینجا شروع کردیم با جلسه مختلف و آشنایی در واقع با آنریل انجین، چجوری حرکت بکنیم داخل آنریل انجین، چجوری سیو بکنیم، از نرم افزارهای مختلف چجوری وارد بکنیم داخل در واقع آنریل انجین، نمیدونم نورپردازی، انواع نور رو گفتم و حتی 2 صحنه کار کردیم با هم دیگه که نور در واقع 2 جور نورپردازی داخلی بهتون گفتم و یه جور نورپردازی استودیو بهتون گفتم و در مورد متریال اینجا شروع شد که در واقع نرم افزار کویکسل بریج با هم دیگه کار کردیم و رسیدیم به اینجا که یه سری متریال اصلی رو با هم دیگه کار کردیم، مثل متریال شیشه مخمل، نمیدونم متریال کثیف. اینا رو بچه‌ها همه رو قراره امروز با هم دیگه دوره بکنیم و ببینیم چه جوریه. و حتما بچه‌ها این چنل رو به دوستاتون معرفی بکنید. یه لینک اینجا هستش، این لینک رو کپی کنید روش، میتونید یا مثلا بزنید روش، خیلی راحت میتونید بیاید و اینجا این لینک رو کپی بکنید، در واقع این سابسکرایب نوشته و برای دوستاتون بفرستید که بتونن بیان داخل این چنل، بتونن آموزش رو نگاه بکنن. و اینجا هم که در واقع لینک های کانال تلگرام هستش و اینستاگرام خودم، اینم کانال تلگرام دیاگرامه که میتونید ازش استفاده بکنید. خب من این صفحه رو ببندم. بچه‌ها یه فایل تیردی مکس داریم ما. قبل اینکه بچه‌ها الان من این فایل تیردی مکس رو بهتون توضیح بدم، این جلسه در واقع این ورکشاپ طولانیه، احتمالاً توی چند پارت اینو تقسیم بندی می‌کنم و مثلا این پارت احتمالاً مثلا پارت‌های مثلا نورپردازی، متریال، دوربین، اینا رو جدا جدا می‌کنم که خیلی راحت‌تر بتونید در واقع مدیریت بکنید. فکر کنم 3 الی 4 پارت بشه، نمیدونم، بعد حالا آموزش ضبط بشه و الان دارید میبینید خب 100% آپلود شده و پارتاشو دارید داخل چنل میبینید. ما این فایل تیردی مکس داریم که از حالت دقیقا من فایل براتون قرار میدم داخل کانال تلگرام که راحت بتونید دانلود بکنید و ازش استفاده بکنید و حتما کانال تلگرامو که لینکش داخل دیسکریپشن ویدیو هستش میتونید عضو بشید. دکمه پی رو میزنم و شیفت و اف رو میزنم که این صفحه بزرگ بشه. خب بچه‌ها تیردی مکس من 2022 و دیگه حالا فایل میزنم دیگه سیو از پایین دیگه نمیگیرم دیگه، همتون باید تیردی مکس مثلا 2022 داشته باشید دیگه. به نظر من باید همه داشته باشن، این رایگانه دیگه، همه میتونن استفاده بکنن. حالا خارج نیست که بگیم آقا باید من بخریم و فلان. یه فایل تیردی مکسه بچه‌ها که متریال هم داخلش داره. حتما بچه‌ها سعی کنید موتور رندر ویری و کرونا رو نصب کنید داخل سیستمتون باشه، چون الان می‌خوایم متریال اینجا انتقال بدیم استفاده میشه. من هیدن سلکت میکنم، اینم میگیرم، شیفت رو میگیرم، اینم سلکت میکنم و هیدن سلکت. ببینید بچه‌ها چه فضایی داریم.
این فضایی که اتاق هستم کاری نداریم باش، چون می‌خواستم یکم صحنه سبک بشه. این صحنه آماده است بچه‌ها، صحنه آماده ای که از سایت در واقع تیردی زیپ دانلود کردم و سایت خیلی خوبیه که صحنه آماده خوبی داره که براتون این فایلش رو کامل قرار میدم که یه فایل سبک و خوبیه که این ورکشاپ من یه سری نکات خیلی خوب بود که داخل این ورکشاپ میتونم بهتون بگم، مثلا متریال شیشه و نمیدونم چیزای دیگر خیلی راحت میشه اینجا جمعش کرد و یه ورکشاپ در واقع جمع جور خوب داشته باشیم. پس یه فضا داریم بچه اینجا میبینید آشپزخونه است، اینجا مثلا یه فضای لیوینگ رومشه و این ورم حالا یه فضای راهروی کوچیک داریم که حالا به فضای تقسیم در واقع اینجا منتهی میشه و به اتاق. حالا به اتاق دیگه کاری نداریم، فقط با این حالت ال شکل اینجا کار داریم. خب که خودش اصلا پر از نکته است داخلش که همه رو بهتون میگم. بچه‌ها قبل از اینکه وارد کنیم صحنمون رو من این رو پاکش میکنم چون نیازمون نمیشه. خب شما پاک کنید با من همینجوری. من فایل آنریل انجین رو براتون قرار نمیدم و نگید آقا فایل آنریل انجین برای من قرار بده و اینا، چون به مشکل میخوره، اصلا احتمالا متریال اینا اینجوری چیزا رو اصلا نشناسه. من بچه‌ها یه سری نور اینجا هست، نورا رو میگیرم اوکی میکنم و پاکشون میکنم. برم اگه آبجکتش پاک نشه، بله آبجکتش پاک میشه، بس پاکش نمی کنیم. یه سری دوربین اینجا هست، من سی رو بزنم ببینید یه سری دوربین پیشنهادی به ما داده خودش، حالا میتونیم اینا هم استفاده کنیم داخل کار که حالا من بهتون میگم که حالا کجا دوربین گذاری بکنید که به کارتون بیشتر بیاد. پس اینجا هم بس دوباره اینو میزنیم و دوربین رو سلکت میکنیم، فقط دوربین رو اینو میگیریم. دوربین هم پاک. آن هایت آلو میزنیم و ببینید حجم فقط شد همین. اوکی، میایم اکسپورت رو میزنیم و اونجایی که حالا میخوایم سیو کنیم و در واقع انتخاب میکنیم که ببینیم حالا کجا میتونیم حالا سیوش کنیم. اینجا بچه‌ها من یه پوشه درست کردم جلسه حالا 26، حالا هم اینجا من همین رو سیو میکنم با همین است و میذارم که این به صورت دستی، یعنی اکسپورت دستی استفاده کردم. این اتوماتیک و نیم اتوماتیک من گفتم کلا استفاده نمیکنم چون این فایلشو خودشو لازم دارم. حالا این تا اکسپورت بگیره میریم آنریل انجین رو باز میکنیم، یه صفحه جدید اینجا همین جلسه 26 اسمش هم مثلا چی بذاریم؟ هم بذاریم مثلا اسم خودمون میذاریم. خب میزنیم که اینو بسازه برای ما. اینم تا حالا بسازه. خب اینم اکسپورتشو گرفت. با اینجا فعلا کاری نداریم و بذاریم من سیوش بکنم اینو که موقع اگر مشکل پیش اومد بتونیم دوباره برگردیم درستش کنیم. اینم سیو کنیم به این صورت. خب اوکی، این صفحه آنریل ما. هر چی اینجا هست من پاک میکنم. میخوایم از اول اصلا همه چی رو با هم دیگه بذاریم. نگید آقا اینا مثلا داخل صحنه من نیست و نمیدونم صحنه تو مثلا فلان چیزو داشت و صحنه ما نداشت. و ببینید همه چی پاک شد بچه‌ها. توی این لایه بندن ما هیچی نیست. حالا میتونیم حالا اینجا بچه‌ها یه لایه من درست میکنم به نام 3D که حالا 3D همون میذاریم داخل این و میایم اینجا. حالا میخوایم ایمپورتش بکنیم، میایم اینجا و دیتا اسمیت فایل ایمپورت، میایم اینجا ببینید همین فایلو روش کلیک میکنیم و یه نیو فولدر میسازیم به نام 3D که بره داخل این دیگه قشنگ جدا باشه همه چی. میگم آقا جیومتری که باید باشه و متریال هم باید باشه. این قسمت ها بچه‌ها فعلا کار نداریم، مربوط به حالا نور و این چیزاست که معمولا همین میذاریم باشه و ایمپورت میکنیم که برای ما اینجا وارد بشه. خب ببینید بچه‌ها برای ما وارد شد. این صفحه خود آنریله، بریم پایین. خب ببینید این الان صفحه خود آنریله، این که چیزی نیست. خب بذار من اینو بگیرم.
میارم بیرون. این خود فایل ماست. نکنید دقیقا همینه. ببینید که حالا بازش میکنیم که همه چی داخلش هست و راحت میتونیم داشته باشیم. حالا داخل این پوشه هم حالا میتونیم بذاریمش. ببینید رفت داخل این پوشه، رفت داخل تیردی که اینجا راحت داشته باشیم. بریم داخل پروژه ببینیم آیا همه چی اومده یا نه. مثلا ببینید اول دور پروژه رو نگاه بکنید. ببینید دور پروژه این دفعه مثلا باز نباشه، نمیدونم زیر پروژه مثلا باز نباشه. ببینید اوکی. حتی داخل پروژه هم برید بگردید ببینید آقا مثلا اینجا سوتی نباشه. ببینید همه جا الان نکنید عالیه. نکنید بچه این دوندونایی که اینجا هستن جی رو بزنید میره، اینا موقع رندر اینا همه میره. اینا بعضیاش گیزموه، مثلا دستگیره دره، نمیدونم این هالوژنای بالاست که حالا معمولا هستن داخل پروژه. نکنید پس پروژه هم اوکیه. خب و اینجا ما همه چی رو داریم. حالا برای اینکه حالا پروژه رو یکم بهتر ببینیم من میذارم رو حالت لیت و میام اینجا یه اشتیارهای کوچیک میذارم اینجا. ببینید و میبرمش پایین. ببینید اشتیارهای کم کم داره برای ما اینجا مشخص میشه. نکنید خیلی راحت. ممکن بچه‌ها موقعی که اشتیارهای میذارید نکنید اینجاها اینا رو خودشون نشون میده و اینا رو باید درست کنیم. الان همه اینا رو ما در واقع با هم دیگه درست میکنیم. ببینید الان کامل برای ما اینجا اومده. بچه اشتیارای منم به اشتیارای میرسم و میگم آقا اشتیار کجا دانلود بکنید و چیکار بکنید. حالا مثلا یه نفر میخواد آقا نورپردازی متفاوت تری نسبت مثلا به من داشته باشه، میتونه حالا اشتیارای عوض بکنه. قبل اینکه بریم اینا رو درست بکنیم آقا اینا رو درست بکنیم اینا که این زیر است. خب میایم بالا روی این کلیک میکنیم، این ادوانس رو میذاریم، این تیکشو میذاریم که این صاف بشه. آقا قشنگ صاف شد. ان داخل پروژهمون اونقدر نور نیست خب، ولی نورمون رو میایم اینجا درست میکنیم. مثلا میذاریم 500. نکنید نور الان اوکیه. خود نور محیطی تقریبا اصلا دیگه انگار لازم دیگه به نور پردازی هم نیست، ولی خب کار داره، خیلی کار داره. بچه‌ها قبل اینکه بریم سراغ اشتیارای یه دونه پست پروسس واسه این میذاریم. دقیقاً عین من بچه‌ها پیش برید. خب اشتیارای گوشی پست پروسس رو پشت سرش بذارید. اینو بگیرید بذارید اینجا. بذارید اینجا مثلا برید راحت تاپ. ببینید اینو من هایدش میکنم. این پست پروسس ماست دیگه، درسته؟ اینجا میتونیم ابعادش رو زیاد کنیم. ببینید اینجا رو زیاد کردیم، اینجا هم زیاد میکنیم و ارتفاعش هم زیاد میکنیم و اینو میکشونم اینور. خب حالا میریم نمای لفت. نکنید اینجا الان دقیقا روشه. دقیقا این حجم ماست، دقیقا بذارید روش. ببینید یا رایت. نکنید دقیقا دیگه همه چی اوکی شد. فرانت هم همینطور و بک هم همینطور. عالیه. میذاریم رو پرسپکتیو و الان خیلی راحت برای ما اینجا اومدش. همش برای اومد. اشتیارهای من روشن میکنم. عالیه. بریم بچه‌ها. نکنید الان من این یعنی تیردی بذاریم داخل اینه دیگه. سعی کنید نوراتون هم همه داخل یه چیز باشه. نمیبرم بالا. این مثل این که حذفش کنم اینو. این که اصلا چیز خیلی مهمی نیست. ترسم یه چی باشه که پاک نشده باشه. اوکیه. حالا بذاریم باشه. یه پوشه هم مثلا درست میکنم اینجا. میذارم چی؟ لایت. و این لایت ها رو همه میندازم توش. نکنید رفت. حالا من بزنم لایت ها کلا خاموش میشه. اگه خواستم میتونم اینجا داشته باشم. نکنید قشنگ پوشه بندی خوشگل درست کردیم اینجا. میایم اینجا پست پروسس کلیک میکنیم. میریم داخل پروژه. بریم کجاست؟ اینجاست. نکته‌ای که هستش اول پست پروسس بچه‌ها یه بلوم داره. این بلوم رو روشن میکنید اینجا.
این استاندارد باشه. اینجا اینتنسیتیش نکن، این حاله ها رو میبینید اینجا نکن، این میاد نکنید روی لنز دوربینه، اینو من صرفش میکنم همه میره، صاف شد. خب عالیه. نکته بعدی اکسپوژره. بعضی میگن اکسپوژر، یه نفر میگه اکسپژور، نمیدونم اصلا. مهم اینه که آقا بدونید چیه دیگه، حالا تلفظ حالا ول کنید. میذاریم رو منوال و تیک اینو میذاریم، مثلا میذاریم 12، ببینید 13. عالیه. حالا HDRI میذاریم رو 2 که نور بیشتر داخل صحنه بیاد، ببینید اون اکسپوژر یا اکسپژر رو فعال کردیم که آقا مثلا تکون میخوایم نور اینقدر کم و زیاد نشه داخل صحنه. حالا ناخه بچه این نور الان اضافیه، ما قرار خودمون نور بذاریم اینجا، پس اینو میزنیم اینجا پیداش میکنیم، روش اول کلیک میکنیم و میایم داخل متریال خودش، اینو میزنیم میایم اینجا SLV اسمش، نکنید اینو من کامل گفتم جلسه پیش، نکنید امسیو داره، امسیوش رو صفر میکنیم، اپلای میزنیم، تمام. نمیذاریم بالا، نکنید خاموش شد. حتی واسه یخچال هم هست، واسه یخچال میتونیم بزنیم روشن باشه ولی خیلی کم. ببینیم چنده واسه یخچال، مثلا 4، مثلا میذاریم 1. این هم سعی کنید بچه همه رو سیو کنید همه رو سیو کنید که یه موقع مشکلی پیش نکنید. یخچال هم الان قشنگ خوشگل روشنه. دیگه چی هستش؟ چیز خاص دیگه ای الان اینجا نیست که الان بگیم آقا روشنه یا نه. حالا اون رو ببینیم. نکنه اینجا اینجور جایی این همه درست میشه، یه کف بزنیم واسهش درست میشه. نکنه بچه ها الان نکنید نور منطقی داخل صحنه داریم. من فعلا پرده رو میکشم اینور، واسه پرده ما متریال درست میکنیم این جلسه ها. فعلا میخوام یه نوری الان بیاد داخل. خب عین واقعیت دیگه، پرده رو میکشیم و نور میاد داخل. مثلا اینو میتونیم بزنیم 5 یا 4. پست پارسه کلیک میکنیم، میکنیم تو لایت، پست پارسه کلیک و اکسپوژر رو مثلا میذاریم 14. آقا معمولا الان ما این کارو نمیکنه، مثلا بزنیم 14 و فلان و اینا، چون قرار نور مصنوعی هم بیاد که این یه سری سایه ما بده. پس یه نور کلی ما اینجا داشته باشیم اوکی. مثلا اینو میتونیم بزنیم 600، یکم حجمش بزرگتر بشه. حالا خیلی راحت میتونیم تم نوریمون رو تغییر بدیم. نکنید داخل صحنه چی شد؟ اون حالت زردشو داره الان کاملا. من بیام بیرون، یا از بیرونم یه ببینم. آقا ببینید داخل پست پروسس میشه، مکان روشن میشه، خیلی خوبه این، عالیه. خب میتونیم بازم شدتش رو زیاد بکنیم، ولی خب اوکیه به نظر من. میذاریم 5 که نور ما حداقل یه کوچولو داخل بیاد. مثلا زرد بذارید، نکنید صحنه کلا زرد میشه. معمولا این کارا رو انجام ندید به نظر من. اما اولیه خیلی خوبه واسه نوره. ببینید آقا صحنتون چجوریه و چجوری میشه مدیریتش کرد. بریم سراغ وبسایت. بذارید وبسایت براتون بیارم. بچه‌ها یه وبسایت پلی هاون، یا مثلا همین سرچ کنید براتون میاره، نکنید HDRI بزنید براتون میاره. ببینید قشنگ همه چی میاره. اینم وبسایت خودشه. تو این قسمت نکنید HDRI داره، تکسچر داره، اینا مدل 3 بعدی داره، همه چی داره. روش HDRI بزنید دقیقاً همین صفحه رو میاره براتون. خب بعد فکر می‌کنم ثبت نام بکنید. اینجا به ما یه سری در واقع HDRI به ما میده. قبل اینکه بچه‌ها HDRI در واقع دانلودش بکنید، اول نکنید اینجا براتون گویی گذاشته. خب میاد میگه آقا سایه های شما این شکلی میشه اگه از این HDRI استفاده بکنید. مثلا روی من کلیک میکنم اینو من داشته باشم، نکنید اگه از این HDRI استفاده کنید، نکنید سایه های شما این شکلی میشن، متریال ها اینجوری میشن. اگه از این HDRI استفاده بکنید سایه ندارید. میبینید اینجا سایه دارید، اینجا سایه کمه. این الان خیلی خوبه، سایه‌اش باحاله. میذارم که بیان این سایه‌اش باحاله، ولی خب داخلیه، این به درد ما نمیخوره.
یه سری نمیخوایم سایه های مثلا نرم داشته باشیم، بخشی تیز داشته باشیم، میخوایم یه سایه نرمی داخل کارون باشه. این الان خوبه، میبینید این سایه های باحالی میده ما. مثلا این الان میایم اینجا HDRI روش هستش با کد 4K 26 مگابایت. برام امیدوارم واسه من دانلود بشه. بله این دانلود میشه. الان بهتون میگم که چه جوری میتونیم وارد بکنیم. میخواید اینم دانلودش کنم و اینم دانلودش کنم. بذار یه متفاوت دانلود کنم که متوجه بشید که چقدر فرقشونه. مثلا اینم مثلا خوبه، اینم میذارم دانلود شه. میذاریم تا این یکم طول میکشه. این کلا خورشید هستن، این اصلا آبه. بهتون الان میگم که چجوری اصلا وارد پروژهتون بکنید. خب بچه‌ها این اشتراک دانلود شد که اینجا الان داریم. ما میخوایم وارد آنریل بکنیم. بچه‌ها اول سعی کنید که پروژهتون رو سیو کنید. سیو کردن پروژهتون خیلی خیلی مهمه. قشنگ سیوال رو بزنید. یه بارم اینجا اصلا کانت لول هم بزنید، لولتون سیو بشه. دوباره سیوال بزنید که قشنگ سیو بشه و دیگه خیالتون راحت باشه. میایم اینجا و روی تیریدیم مثلا اینجا یه فولدر باز میکنیم براش، برای HDRI ها. اینجا میزنیم HDRI چون کلا نورپردازی میخوایم با HDRI انجام بدیم. این چهار تا رو برمی‌داریم همینجوری میگیریم پرت میکنیم اینجا. اوکی برام کامل اومد. و اینو کلیک میکنیم، این HDRI این که بیرون هست اینجا کلیک میکنیم و میایم اینجا. یا اصلا لازم نیست، همینو برمی‌داریم. ببینید میندازیم روی این. ببین نورپردازی تغییر کرد. میبینید چیزی که الان اینجا داریم کامل برای ما مشخصه. یا میرم بالا. من اینو یه متریال اینجا بدم. یا مثلا یه همین خوبه. اینو من برش میدارم که قشنگ نرم‌تره. بچه‌ها این شبکه رو میبینید اینجا شبکه است. اینو بردارید اینجا. این گریده. اینجوری برداشت دارید. ببینید سایه‌ش رو ببینید. یه سایه خیلی نرم و باحالی داره ما میده که البته شما اینو بگیرید بیاید اینجا مثلا روتیشن. بذارم کدوم وری اصلا میچرخه این. متوجه شدم. نکنید الان اینو باید بچرخونید. ببینید من یه روتیشنم اینم خاموش میکنم درجهشو. ببینید مثلا میذاریم 30 درجه. ببینید کامل الان برای ما چرخید. یا اینو میزنیم مثلا 90 درجه چرخید. نورم حتی تغییر کرد. ببینید حالا دوباره تیردی میریم HDRI میریم و یه HDRI دیگه میندازیم. ببینید یه نور دیگه این داد. این یه ذره نورا نزدیک به همه بچه‌ها، ولی این نور یکم که نه اصلا نزدیک نیست. میچرخونمش. ببینید یه نوری الان اینجا داره. من این حالا بیارم بالا کامل به ما نشون میده. ببینید یه نور تیزیه تقریبا. ولی خب ما از اون زیاد استفاده نمی کنیم. میخوام یه حداقل یه بک‌گراند داشته باشه. این یه بک‌گراند الان خوبی داره. جالبه این. اینو تست بکنیم. اینم خیلی باحاله و اینم خیلی باحاله. من الان این دومی رو بذارم. یه حالت جالب تری داره نسبت به بقیه. حالا داخل وبسایت اومدید بچه‌ها حالا حتما هم اینا رو دانلود بکنید. میگه حالا هر HDRI دیگه ای میتونید دانلود بکنید. شاید اصلا من داخل پروژه یه دفعه مثلا نظرم عوض شد کلا مثلا گوشم داخل این و میشه دیگه گذاشتم. الان این با این زیاد تغییر نمیکنه. ببینید زیاد بینشون تغییر من احساس نمیکنم. ببینید
خب این بک‌گراند باحال‌تری داره. خب این از این. پس پروژمونو تا اینجا اوکی کردیم. نورش اینا تقریبا اوکیه، در حدی که بتونیم نورپردازی شروع بکنیم داخل کار. حجممون هم تمیز خیلی خوشگل اومده و یه سری متریال هم با خودش آورده که در واقع ادامه‌شو بچه‌ها که نورپردازی و جلسه بعد بهتون میگم. دقیقاً الان این جلسه نگاه کردید، بیا جلسه بعد که اونجا در واقع براتون ادامه‌شو میگم، چون این جلسه الان 25 دقیقه حدوداً شده و نمیخوام جلسات اینقدر زیاد بشه. مثلا این دفعه 4-5 ساعت نمیخوام بشه، میخوام تیکه تیکه باشه که کم کم باشه که حوصلتون بکشه بشینید در واقع نگاهش بکنید. و بس بیا جلسه بعد دیگه. فعلا پس خدا نگهدارتون و همین. بیاید اونجا، اون جلسه بعد اونجا من منتظرتون هستم. I'm